شکوه شادمانه. میخواهم آهنگ تازه تراتم را آغاز کنم تا راه کشتی خلیج نشستم را به پهنای دریا باز کنم. میخواهم شمع لاله بلورین جانم را برافروزم تا از دره‌های تاریک وهم و وحشت به سلامت عبور کنم. میخواهم رخوت و سکوت صده ها را از ذهن گرد گرفته خیش، از باور همسفرانم دور کنم. میخواهم بلندترین آوایم را به دورترین آفاق و افلاک برسانم. جهان بنگری، من شکوه شادمانه آفرینشم، من خدایگان زمینم، من رها شده انسانم. سلام بر همگی شما. خیلی خوشحال هستم که امشب شما رو در اینجا میبینم. من ناهید هستم. در این بخش از برنامه امشب میزبان خانم اجلا مساعد، شاعر و نویسنده گرانقدر کشورمان هستیم که در حال حاضر در شهر گوتنبرگ سوئد ساکن هستند. اجلا مساعد 5 کتاب به سوئدی منتشر شده و همچنین مجموعه شعر اون هم به زبان سوئدی است. خانم اجلا مساعد به عنوان نویسنده سال 2013 در غرب سوئد برگزیده شد. من منتقد ادبی نیستم و محقق هم نیستم و امروز دوست دارم خیلی ساده و خیلی صمیمی و درست از ژاله نازنین یاد کنم. در خانه ما شعر هم سرگرمی بود و هم مقوله جدی. یادم می آید که ما کتاب‌های سیمین بهبهانی، پروین اعتصامی، ایرج میرزا و ملک و شعرهای بهار را می خواندیم و مشاعره می کردیم. در میان کتاب‌هایی که در اختیار داشتیم، کتاب کوچکی بود که شاعرش ژاله نام داشت. البته که بعد از رابعه او مادر شعر من است، زیرا من افق‌های مشترکی با او دارم، همچنان که در بسیاری موارد دختر سرکش او هستم و از او پیروی نمی کنم، ولی در شیشه و سنگ بودن من شکی نیست. من بسیار پشیمانم و بارها بارها خود را شماتت کردم که چرا وقتی جالب من زنگ زد و گفت به لندن بیا زیرا ممکن است دیگر مرا نبینی و من نباشم، نتوانستم سفر کنم و در بیمارستان در کنارش باشم. او با مهربانی و صداقتی زلال شعری هم خطاب و برای من نوشت که هم مغرورم می کند و هم قلبم را در اندوه می فشرد که چرا فرصت آنقدر کوتاه بود. تا بهار دیگر که می داند که چه پیش آید و چه خواهد بود. منم اینک مسافر ره دور به امید بهارها بدرود. در زندان ساخت تو سلول تو از همه کوچکتر است. نمی بینی که زور و زر زهد فاسد چه می کند؟ سکینه آرامش درون بر پله عرفان بود. از گور سکینه ها می ترسی، از گور زنانی که در اوج قداست خیش لباس بی حیای عفت را به سوی تو پرت کردند تا تو حجاب را بی آبرو کنی. گور می فروشی، گور نازنینان را به گور خران مفت خورد. جسد خوابیده در عدم چه قدرتی دارد که بران چوب حراج زده ای؟ اجساد ایستاده را ببین، لشکر کور که به جنگ زندگان آمدند. از زنده ها بترس که چشمانشان خوب میبیند و منتظر فرصت زیر پنجره وقت برای بردنت آماده میشوند. اگر هزار قلم داشتم، هزار خامه که هر رو هزار خامه که هر روز می نوشتم، من حماسه ای و سرودی به نام آزادی که هیچ کس نشود بنده کسی دیگر، که راه و رسم اسارت رود زیاد بشر،
کسی نباشد حتی غلام آزادی. اگر هزار زبان داشتم زبان رسا، به هر چه هست زبان در سراسر دنیا، به خلقهای گرفتار ظلم میگفتم، به ریشه های اسارت اگر که تیش زنی، گرفته اید شما انتقام آزادی. به روی سنگ مزارم به شعله بنویسید که سوخت در طلب این تشنه کام آزادی. چه عاشقانه به دیدار آفتاب شتافت که بشکفت سحر سرخ فام آزادی. هزار سال دگر گرز خاک برخیزم، به عصر خیش فرستم سلام آزادی. هزار سال دگر نسل‌های انسانی ز یک ستاره به سوی ستاره دیگر چو می روند به دیدار هم به مهمانی، ز موج‌های به جا مانده بشنوند آنها ز قرن پرشرر ما پیام آزادی. شاد بودن هنر است، شاد بودن هنر است، شاد کردن هنری بالاتر. شاد بودن هنر است، شاد بودن هنر است، شاد کردن هنری بودن هنر است، شاد بودن هنر است، شاد کردن هنری بالاتر. شاد بودن هنر است، شاد بودن هنر است، شاد کردن هنری بالاتر. جاله در دفاع از حقوق زنان میگوید آن شنیدم که باز در تهران گفتگو از حجاب زن باشد. مدعی کیست؟ این چه قوقایی است که طرفدار این سخن باشد؟ نیست عفت به روی پوشیدن، پاکی جان حجاب تن باشد. علاوه بر آرمان‌خواهی، بُعد دیگری که در شعر جاله بارز است امید است، امید به آینده، و آن را در جای جای شعر جاله می‌بینیم. مثلا در شعر آذرخش که خطاب به درخت که قطعاً نماد وطن است می‌گوید ای بار بر درخت، گر باد سرد آمد و پژمرده برگ‌ها، چون قطره‌های اشک ز چشم تو ریختند، بنگر که شاخ و برگ تو غرق جوانه است. بینم دمی که در دل این دشت سبز رنگ باد بهار جان و تنت را جوان کند. ای بار بر درخت، تو در انتظار باش، در انتظار پرچم سبز بهار باش. بنیاد جاله اصفهانی به نظرم در این 10 سال دو کار برجسته کرد. یکی جمع‌آوری آرشیو جاله بود که حدود شاید 4 سال طول کشید که مجموعهش آماده بشه و به ایران فرستاده شد، و کار دیگه تصمیم بودش که همه ما گرفتیم به این که شاعران جوانمون، برنده هامون، بتونن بهتر شناخته بشن، بتونن به سرزمین های انگلیسی زبان شاید سفر کنن و فکر و شعرشون رو ما از محدوده ایران خارج کنیم. بر اساس این تصمیم بود که قرار شد و موافقت کردیم که مجموعه از
شعر دوستان جوانمونو که اکثرا در ایران بودن ولی تعداد کمیشون هم خارج از ایران بودن به انگلیسی ترجمه کنیم و این کار به عهده من گذاشته شد. اما در این مدت که از من خواستن بیام و سخنی بگم، کتاب او رو در دست گرفتم و اون چیزا نکته هایی که به نظر اومد مهم اومد برام، اونا رو با شما بازگو میکنم که در میان راه بتونیم یک نگاه تازه تر یا نزدیک تری به ژاله داشته باشیم در این روز خوب. اگر بخوام از آشناییم با ژاله و خاطراتم، روزای خوب و بدی که با او داشتم فاکتور بگیرم به خاطر صرف در وقت، این سخنم رو با شعری از او آغاز می کنم. بگشا دریچه ها را، در کوچه ها بهار است، چون روح من پرستو شیدا و بیقرار است. بگشا دریچه ها را تا باد صبحگاهی بوی بنفشه ها را با خود به خانه آرد. بگشا دریچه ها را، بنگر چه پرترانه بلبل عروس خود را در آشیانه آرد. بگشا دریچه ها را، استخوان درشت شعرم در گلویت چنان گیر کند که تکه های وطنم، شعرم، این حبه انگور از حلقوم و حلقه های تخم چشم وقزدت بیرون بپرد. سریدن که شعر خودم بخونم ندارم، ولی شعر ژاله رو میتونم براتون بخونم. آخه ژاله همیشه میگفت، جمله معروفش این بود که میگفت، یعنی اون چی که به من میگفت، میگفت آقای خورسندی ژاله را فراموش نکنین. و من این شبا رو که میبینم، میبینم که ژاله فراموش نشده و همیشه این صداش که آقای، البته میگه آقای خوب، اون همه رو با آقا صدا میکرد یا خانم، اسم کوچیکی هیچ کس صدا نمیکرد. یعنی بس سیاسی هم میکرد، راجب شاه هم میگفت آقای شاه نباید این کار رو میکرد و آقای استالین غلط کرد که جلو شاه واسد. خیلی مؤدب، یادش بخیر. شب بغل بگیر جنیات زشت خیش را، خطاب کن به شیشک کریه نازنین نترس، که درد می کشی تو از دوباره پوست دادنت، که رشد می کنی درون خیش ای جنین نترس. تشکر از من. که در صحرا